نکته اینه که آقا من ایرانی نشستم چیکار کنم الان تو این شرایط چیکار باید بکنم؟ جواب درست اینجا میشه که من کدوم بازار رو میتونم بگیرم. اینجا من یه حقیقت تلخ باید بگم که هر کاری داخل کشور بکنیم برای هیچ کس مهم نیست این طرف. من این بازار رو میشناسم، آدماشم میشناسم، اینم از قراقه از نمیدونم عراق اومده خریده، اکبر آقا از لندن اومده خریده، فلانی از فلانجا اومده خریده و اینم تراکشن اولیه. در دنیایی که مایکروسافت داره آیدی میزنه، گوگل داره آیدی میزنه، همه دارن تو صنایع بزرگ دارن کار میکنن، چطور این استارتاپ تونست بیاد بازار رو بگیره؟ پس اینجوری نیست که مثلا من یه چیزی الکی یه ای آی هم بندازم تنگش بگم خب الان شانسم رفت. خدا رو شکر در چند سال اخیر به این نتیجه رسیدیم که هیچ اقیانوس آبی وجود نداره. قبل که بریم گفتگو رو شروع کنیم میخواستم یه سرویس کاربردی از آروان کلود رو بهتون معرفی بکنم. سرویس بازیابی پس از حادثه یا دیزاستر ریکاوری یا DR. این سرویس چیکار میکنه؟ به صورت خلاصه خیالتو از زیرساخت فنی و داده راحت میکنه. یعنی چی؟ یعنی هر اتفاق بخواد بیفته، آتش سوزی بشه، زلزله بیاد، برق بره، اتک بزنن یا هر اتفاق دیگه‌ای، سرویس و تو دیتات هیچ وقت از بین نمیره. اینجوری هم داده هات امن میمونه، هم قطعی سرویست به حداقل میرسه، هم مشتریات راضی میمونن. تازه کسب و کار کوچیک و متوسط و بزرگ هم نداره، همه میتونن از این سرویس DR استفاده بکنن. برای اطلاعات بیشتر لینکش رو اینجا براتون میذارم، تو توضیحات همین ویدیو هم لینکش هست. دمتون گرم، مرسی از حمایتتون. بریم شروع کنیم گفتگو. خب سلام عرض میکنم خدمت عزیزان دل. با قسمت اول فصل سوم چالش‌های استارتاپی در خدمتتون هستم، فقط با این تفاوت که این بار می‌خوایم چالش‌های راه اندازی استارتاپ در بازار بین‌المللی رو با بچه‌هایی که بیرون از کشور این کار رو انجام دادن، ایرانیایی که استارتاپ بین‌المللی لانچ کردن و اونجا توسعه دادن، حتی جذب سرمایه کردن، می‌خوام با بچه‌ها به صورت کاملا عملیاتی و واقعی باشون گپ بزنم. جلسه اول، قسمت اول در خدمت فرخ شهابی عزیز هستیم، مدیر و فاندر فرمالو. فرخ جان خیلی خوشوقتم که در خدمتتون هستم. مرسی که دعوت منو قبول کردی. خب فرخ می‌خوای معرفی از خودت بگو، بچه‌ای که نمی‌شناسن احتمالاً باید بشناسن، ولی برای بچه‌ای که نمی‌شناسن معرفی کن خودتو. مرسی مانوئل جان، مرسی از دعوت. خیلی خوشحالم که امروز اینجا. من فرخ شهابی هستم. الان سالهای زیادیه که تو فضای استارتاپی فعالم. فرمالو سومین استارتاپ من حساب میشه، پنجمین شرکتی که کلا داریم. فرمالو رو 5 سال پیش شروع کردیم و در واقع هدفمون از کار فرمالو این بود که ما یک نوکد پلتفرم درست بکنیم تا همه بیزینس ها بتونن بدون کد زدن محصولات دیتا بیسد بسازن، مثلا دیتا اپلیکیشن بسازن، فرم بسازن، بتونن داشبورد بسازن و بتونن پروسه های اداریشون رو راحت تر انجام بدن. که این وسط تغییراتی داشتیم، چند بار پیوت کردیم تا بتونیم به اون رشدی که دلمون بخواد برسیم. الان خب خدا رو شکر الان حدود 35,000 تا شرکت تو دنیا از ما استفاده میکنن. بیشتر خیلی تمرکز اون سمت آمریکاست، ولی تو 50-60 تا کشور در واقع مشتری داریم. علاوه بر اون تو این چند سال اخیر من سمت ویسی هم یکم فعالیت دارم و در واقع تو فرایند جذب سرمایه استارتاپ ها هستم و به عنوان استارتاپ اسکاوت و منتور و تو در واقع یه سری فانت ها هستم و تو یه سری شتاب دهنده ها. خب پس چه خوب زدیم به خال، به قول معروف اصل کاری رو پیدا کردیم برای قسمت اول. خب خیلی هم عالی. فرخ جان به من بگو که از کی تصمیم گرفتی که با یه فرمالو رو بین‌المللی کنی؟ چون میدونم فرمالو اول بازار ایران بود و اصلا اینکه یه استارتاپ بخواد اول بازار ایران رو، مثلا من فاندر ایرانی تو ایران نشستم میخوام یه کاری رو انجام بدم، اولین سوالی که مطرح میشه تو این شرایط اقتصادی با این وضعیت تحریم و مواردی که وجود داره، من چیکار کنم؟ برای بازار ایران بعد چه چیزی رو لانچ بکنم یا از اول بعد بازار بین‌المللی رو لانچ بکنم؟ و نکته بعدی این که اصلا به بازار ایران به عنوان یه به قول معروف نقطه ورود نگاه بکنم یا نه اصلا وقت تلف کردن از همون اول برم تو بازار خارجی. میخوام من بگی که چطور یعنی حالا میخوای از تجربه خودت بگی یا اصلا کلا نصیحت بکن، هر جور دوست داری صحبت کن،
نکته اینه که آقا من ایرانی نشستم چیکار کنم من الان تو این شرایط چیکار باید بکنم؟ یه دونه اشتباه زیادی که خیلی از استارتاپ‌ها دیدن میکنن اینه که از روز اول همین موضوعی که گفتی و با خودشون شفاف نیستن. یعنی این موضوعی که گفتی یک ویژن بلند مدت شرکته که ما میخوایم چی کار بکنیم، میخوایم کدوم بازار باشیم، برای کی داریم محصول رو میسازیم. حالا بذار ادامه بدیم، مثلا ICP ما کیه، Ideal Customer Persona ما کیه، چی کار در این بنفیتی که ما داریم میدیم، ولیوی که ما داریم میدیم چیه. و بیشتر استارتاپ متاسفانه روز اول با خودشون شفاف نیستن، میگن که این تصمیم رو تو راه مثلا یه جوری میگیریم یا از همون اول با تمرکز غلط میرن جلو. نکته اینه که این یه جواب درست نداره که بگم همه استارتاپ باید بازار داخل باشن یا همه باید داخل شروع کنن بعد بیان خارج یا از خارج شروع بکنن. این جواب درست نداره، جواب یکسان نداره. جواب درست اینجا میشه که من کدوم بازار رو میتونم بگیرم و اگر میخوام که سویچ بکنم و به یه بازار دیگه برم، استراتژی من چیه. برای مثلا من چند تا مثال میزنم. یکی مثلا تو فرمالو میزنم، یکی هم تو شرکت قبلیمون، که تو شرکت قبلی ما این اشتباه رو کردیم که موقعی که میخواستیم لانچش بکنیم از همون روز اول گفتیم که ما میریم هم بازار ایران رو میگیریم هم بازار خارج رو میگیریم. سرمایه گذارمون هم خارجی بود، به خاطر همین اینطوری بود که اصلا یه جورایی ما رو مجبور کرد که گفت که بازار خارج رو بگیرین. من به خاطر این دلیل اصلا رو شما سرمایه گذاری کردم و ما روز اول گفتیم که باشه، روز اول هم بازار ایران رو میگیریم هم بازار خارج رو میگیریم. 2 تا محصول لانچ کردیم، 2 زبان، 2 تا سیستم پیمنت، 2 تا سیستم‌های اداری فلان بیسار، مسائل تکس و فلان و اداریش هم بذاریم کنار. این باعث شد که لانچ محصول ما 7-8 ماه عقب بیفته، چون ما می‌خواستیم همه چی رو درست حسابی لانچ بکنیم، هم این برای لانچ بکنیم هم اون برای لانچ بکنیم. و بعد از اینکه لانچ کردیم متوجه شدیم که جوری که خارج از کشور داشتن از ما استفاده می‌کردن با جوری که داخل کشور داشتن از ما استفاده میکردن 100% متفاوت بود. یعنی اصلا اونا یه جور دیگه میخواستن محصولو، داخلی یه جور دیگه میخواستن محصولو، یه استفاده های دیگه میتونستن بکنن. این باعث شد که چند تا اتفاق افتاد. اولا که ما به جای اینکه یه MVP بسازیم 7-8 ماه دور خودمون چرخیده بودیم، یه محصول ساخته بودیم که بعدش هم بعد بندازیم دور. واقعا مثلا تو سال اول ما 70-80% کدمون رو ریختیم دور، به خاطر اینکه بهش فکر نکرده بودیم. گفته بودیم میریم دوتا رو میگیریم. خب چه جوری میگیریم؟ چه استراتژی من داشتم که مثلا بازار اون طرفو بگیرم، چه استراتژی داشتم بازار داخل رو بگیرم. و بعدش هم متوجه شدیم 2 تا محصول مختلف میخواستن. خارجی‌ها یه محصول دیگه میخواستن، مشتری خارجیمون، داخل کشور یه محصول دیگه میخواستن، یه سری فیچرهای دیگه براشون مهم بود که این باعث شد که ما سال دوم اون استارتاپ رو فقط تلف بکنیم که این 2 تا محصول از هم جدا بکنیم، بتونیم سرویس بدیم، بتونیم 2 تا محصول جداش بکنیم در واقع که بتونیم این کارو بکنیم. این اشتباه بود. توی فرمالو یکی بهترین کارهایی که کردیم این بود که ما با همون ایدئولوژی MVP شروع کردیم. گفتیم که من میخوام ببینم اصلا این ایده میگیره یا نه، اصلا آیا این ایده ارزش انجام داره یا نه. بخاطر همین نسخه اولمون رو تو 2-3 هفته دیولپ کردیم. بازار هم داخل بود، چون من اون موقع ایران بودم، بازار داخل بود، هیچی نداشت، حتی آپگرید نداشت که می‌خواستیم مثلا پول بدی بعد یه فرم پر می‌کردی، کسی می‌خواست ثبت نام هم بکنه بعد یه فرم دیگه پر می‌کرد، ما خودمون دستی براش اکانت می‌ساختیم. فقط من می‌خواستم ببینم که کار می‌کنه یا نه. و بعد از اینکه لانچش کردیم دیدیم کار می‌کنه، خیلی خوب، انرژی بیشتری روش گذاشتیم و اینا. اما تو خود فرمالو هم کاری که کردیم این بود که روز اول ما تو پتانسیل میدیدیم که این محصول میتونه بین المللی بشه و اون موقع تو شرکت قبلی که ما کار میکردیم مشتریامون هم همه خارج از کشور بودن. بخاطر همین یه در واقع مشتری اولیه میتونستیم برای محصولمون درست بکنیم. اینجوری بودیم که فلانی که تو داری با ما کار میکنی بیا فرمالو رو هم تست کن، فلانی که تو داری کار میکنی بیا با فرمالو رو تست کن. اینجا دقیقاً دوباره همون اتفاق افتاد. متوجه شدیم که مشتریای خارج از کشور یه سری امکانات دیگه از ما میخوان تا چیزایی که داخل کشور میگفتن. حالا خیلی راحت بگم، وقتی که ما یه استارتاپ داخل کشور کار میکنیم به خاطر فضای بسته‌ای که وجود داره و نبود رقیب، ما بیشتر محصولاتی که نیازه محصولاتیه که ما این طرفش میگیم اسنشال،
یعنی این محصول وجود داره. مثلا تو ایران هنوز مثلا بازار CRM رو کسی نگرفته، در حالی که تو مثلا بازار آمریکا مثلا صدها CRM قوی داریم که اصلا بازار رو دارن و محصولن. چون تعداد بازیگرا کمه، محصول اسنشال فرصت رشد دارن، اما این طرف خریداری وجود نداره برای اونا، چون رقبای خیلی قدیمی دارن و اون امکانات رو کسی دنبالشون نیست. کسی دنبال این نیست که مثلا یه چت بات ای کامرس یه نفر بزنه. خب تو ایران دنبالشن چون هیچ چی وجود نداره. این طرف چرا دنبالش نیستن؟ چون 50 تا خوبش وجود داره، نه اینکه بازیگر وجود داره، 50 تا خوبش وجود داره که دارن قوی کار میکنن. به خاطر نیازها فرق داره، نوع دوباره میگم ICP فرق داره داخل کشور با این طرف. این طرف ما باید خیلی، حالا جلوتر صحبت میکنیم، تمرکز بکنیم روی نیش مارکت خاصی که بتونیم اونا رو بگیریم. به خاطر همین رو سر فرمالو هم اینطوری شد که ما به مشتریام که عرضه کردیم متوجه شدیم اون محصولی که داخل کشور داشتیم میدادیم و نمیخوان. پس ما اومدیم گفتیم که ما اینجا شروع کردیم ولی هدفمون بین‌المللی شدنه. دوباره میگم هدف رو درست گذاشتیم از اول. هدف ما این بود که ما اینو بین‌المللی لانچ کنیم چون پتانسیل توش میدیدیم. پس محصول تغییر دادیم، یعنی یه جورایی داخل کشور رو سکریفایس کردیم که اون طرف رو بزرگتر بکنیم، که بعد در واقع تصمیم درستی بود و تونست که مثلا رشد بکنه. ولی باعث شد که ما تغییر بدیم محصول رو، چندین بار تغییر بدیم تا برای بازار این طرف مناسب شد. من چیزی که متوجه شدم برای فرمالو، شما یه چیزی رو لانچ کردید اول تو ایران، تست اولیه رو کردید، ولی برای خارج از کشور مجددا محصول توسعه دادید و تغییرش دادیم، چند بار هم تغییر دادیم. چرا؟ چون محصولی که داخل داشتیم رو ارائه دادیم این طرف، هیچکی نخرید. خیلی راحت. خب این طرف منظور کجا؟ داخل کشور. من اون موقع هنوز ایران بودم. آره. ما اون موقع که داخل کشور بودیم محصولی که داشتیم به فارسی رو کردیم انگلیسی ارائه دادیم. این کاریه که خیلی از استارتاپ میکنن، هیچکی نخرید رسما. خب اینجوری بودن که این چیه، همه وجود داره، 100 تا رقیب داریم، شما هیچ کس نمیخواد. ما مجبور شدیم که پیوت بکنیم، ایدهمون رو عوض کردیم. خدا رو شکر یه سری مشتریای اولیه ما داشتیم، یعنی ما با یه نیش مارکتی شروع کردیم که اون مشتریایی بود که همون موقع ما کانکشن باشون داشتیم باشون صحبت میکردیم و خیلی تمرکز مثلا روی این 20 تا 30 تا مشتری که ما این طرف داشتیم که مشتری بزرگ بودن، انترپرایز استور بودن. گفتیم که شما چی میخواین این طرف، تحقیق بازار اون طرفو کردیم بدونیم که جواب چیه. یعنی واقعا می‌خواستیم مشتری به من جواب بده به جای که من یه جواب بدم به مشتری. و باعث شد که محصول پیوت بکنه و محصول ما عوض شد و لانچش کردیم. بازم موفق نشد. یعنی بازم رفتیم جلو، دیدیم که مشتریایی که ما رو نمیشناسن به ما اعتماد نمیکنن. حالا برای این قضیه حالا باید اعتماد سازی بکنیم. میگم همه اینا رو میتونیم صحبت کنیم که چون یه استارتاپ جدیدی اومده توی در واقع لانچ شده، چرا مشتری که انترپرایزه، مشتری بزرگه، بهش اعتماد کنه؟ اعتماد نمیکنه، مگر اینکه یک نفر مشتری من ریفر کنه، مثلا بگه که فلانیا خیلی خوبن، فرمالو عالیه، برین از فرمالو استفاده بکنین. بخاطر ما مشکل اعتماد سازی داشتیم، دوباره مجبور شدیم محصول عوض بکنیم تا بتونیم مشکل اعتماد رو حل کنیم، که حالا میشه صحبت کرد که چجوری اون کار کردیم. فراخ جان ببین، ما بخوایم الان 1-2-3 داستان رو در بیاریم، مثلا به زعم تو بر اساس تجربه‌ای که حالا 2-3 تا بیزینسی که میگی رو لانچ کردی و میخوام ببینم که یک داستان الان من یه سگمنتی رو باید شروع بکنم، یه جایی یه ترکشنی رو باید بگیرم، یا هدفم اینه که برم سرمایه گذار بگیرم، یه هدف این وسط هست دیگه. بگم خب اول با خودمون رو راست باشیم. من آیا این بیزینسی که میخوام لانچ کنم و میخوام بیارم خارج کشور یا نه؟ این جواب اوله. چون اگر آره است، تصمیمای من عوض میشه. خب یه زمان میگم نه، من میخوام بازار داخل رو بگیرم، تصمیم کاملا درستی هم میتونه باشه. خب اون موقع چی بهش میگن، اولویت های من عوض میشه، اولویت های من بومی سازی محصولم میشه. اوکی، حالا انتخابمون اینه که بریم بازار بین‌المللی. حالا از کجا شروع بکنیم؟ یعنی میخوام بگم که ترکشن اولیه رو من میتونم مثلا با همین فارسی زبانان یا آدمایی که تو داخل ایران ایجادش بکنم و همینو مثلا به سرمایه‌گذار خارجی نشون بدم، بگم اون پرژین اسپیکینگ. اینجا من یه حقیقت تلخ باید بگم که هر کاری داخل کشور بکنیم برای هیچ کس مهم نیست این طرف.
یعنی سرمایه‌گذار اصلا براش مهم نیست و اون یه کاریه که اصلا در نظرش نمیگیره، نه تعدادش براش مهمه نه تعداد یوزر. ما مثلا استارتاپ های زیادی داشتیم که مثلا فاوندر گفته مثلا ما اینو می‌خوایم این طرف لانچ کنیم، تو ایران 1 میلیون یوزر داره، 2 میلیون یوزر داره، کسایی که میشناسی، و این طرف نه کلید واژه ایران نه فرخ. مثلا ببین آدمه به هر حال با وی پی ان داره میاد، یا آدمی که میتونه اصلا از افغانستان بیاد. پوینت همینه دیگه، مشتریت کیه؟ خب مشتریت آیا شرکت خارجیه مثلا؟ کی هست؟ خب حالا تو بیشتر بی تو بی داره میگی، حتی بی تو سی. دوباره بیزینس مدلت چیه؟ اگه بگیم من این بیزینس رو تو ایران لانچ کردم، چون دو تا مطرح کردی، یه زمان من لانچ میکنم که محصولم رو تست کنم، خب و بعدش بیام یه محصول جدید خارج از کشور لانچ کنم، اون یکیه. یه زمان میگه که نه من محصولم مثلا مشتری ایرانی داشته باشه. خب برای سرمایه گذار نه من هدفم اینه که یه بازار، یه بیزینس بین‌المللی لانچ بکنم، ولی چون هنوز هیچ مارکتی رو نمیشناسم، بیرون رو نمیشناسم، پس یه ورژن فارسی ازش میزنم و توی ایران یا فارسی زبان ها، حتی ایرانی خارج از کشور، این رو من پروموتش میکنم تا بتونم. به این نکته اینه مثلا فکر کن یه ورژن فارسیشو بزنی 10,000 تا یوزر بگیره، خب بعد میای به سرمایه‌گذار میگی من 10,000 تا یوزر دارم، سرمایه‌گذار به تو میگه نه تو 0 یوزر داری، هر کی که داخله من حسابش نمیکنم. خب چرا؟ چرا؟ چون ایران برای این طرف یه بلک باکسه، اینا نه اصلا براشون مهمه نه اصلا کر میکنن. دلیلش هم اینه که نمیتونن راستی آزمایی کنن، نمیتونه ایرانی خارج از کشور یا فارسی زبان فارسی زبانه. خب چرا انگلیسی لانچ نمیکنی پس؟ چون من آشنایی بیشتری بهش دارم. بستگی به ایده داره. ببین بستگی خیلی به ایده داره. یه زمان میگی من یه دونه مثلا یه استارتاپ میخوام بزنم ایرانیای خارج از کشور مثلا نمیدونم خرید سوپرمارکتی محصولای ایران بکنن، بستگی داره. اما دوباره میخوام برگردم به اون تیکه اول. ببین یه دلیلی داره تو فارسی زدی، خب که اون دلیل باید میک سنس بکنه برای سرمایه‌گذار. اما برای سرمایه‌گذار هر کاری تو داخل ایران بکنی صفره، اصلا براش مهم نیست. آره اصلا با ایران کار ندارم. همون که آقا ما ورژن فارسی رو آوردیم بالا به خاطر اینکه آقا من این آدمو میشناسم، من این بازار رو میشناسم، آدماشم میشناسم، اینم از اسقر آقا از نمیدونم عراق اومده خریده، اکبر آقا از لندن اومده، فلانی از فلان جا اومده. بس خیلی به ایده داره، من ندیدم کسی این کارو بکنه چون اصلا منطقی نیست. خب یعنی تو میخوای یه ورژن فارسی بسازی برای ایرانی خارج از کشور، برای ایده‌ای که لزوما ربطی به ایرانیام نداره. میتونه ایرانی‌ها ازش حساب فرق. خب چرا انگلیسی نباشه؟ سوال اینه. یعنی پوینت فارسی بودنش چیه؟ بازار رو نمیشناسم، نمیدونم از کجا باید واردش بشم. در مورد محصول صحبت میکنیم دیگه، نه؟ چرا فارسی؟ یعنی نکته اینه که فارسی بودنش چه کمکی میکنه؟ مثلا فرض کن من یه CRM فارسی بزنم. خب انگلیسی بزنم به فارسی زبانا بدم. منظور اینه. دوباره من میخوام که اینجا گیر بدم. خب ببین من دنبال ICP فارسی زبانا نیستن دیگه اون موقع دیگه، درسته؟ ممکنه یه کانکشن داشته باشی بری بگی من اول میرم به علی میفروشم، خب ولی دوباره ICP تو فارسی زبانا که نیستن، نیش مارکت تو که فارسی زبانه نیستن. تو ممکنه بگی که من مثلا 3 تا استارتاپ میشناسم که فاوندرش ایرانیه، میرم اول به اونا میفروشم، پس میشه استارتاپ هایی که من میشناسم که لزوما فارسی زبان نیستن. میگیری فرقشو؟ چون من اگه بگم فارسی زبانان غلطه، چون کسی که نمیشناسه نیست دیگه تو لیستم دیگه، درسته؟ اوکی. خب من میخوام یکم گو تو مارکت رو برای بچه‌ها آسون بکنم. خب تو حالا بی تو بی بیشتر تجربه داری، میخوام وارد این بازار درندش بشم که کلی کشور، الان ما تو ایران میگیم آقا سگمنتیشن میخوایم بکنیم، تهران فلان این سن. خب اینا غلطه، میخوام همینا رو بگم. یعنی اینا جوریه که نباید بچه‌ها انجام بدن، یعنی این ICP این شکلی گذاشتن غلطه، مخصوصا حالا این طرف داخل و حقیقتش شلم شور باز. اما این جور دیگه ای من بعد نیش مارکت هم این طرف بچینم، میدونی وابسته به ایدمه. خب نیش مارکت هم چجوری پیدا کنم؟ به این نکته اینه که نیش مارکت من از محصول من شروع میشه. محصولی که من دارم میزنم، ما توافق کردیم که محصول اولیه من، قبلا هم میگفتن که ما باید یه محصول اولیه بسازیم، MVP بسازیم، آماده بازار بکنیم.
تو دنیای امروز همینطور که میبینی انقدر رقیب وجود داره که MVP من هیچ شانسی برای موفقیت نداره. بخاطر همین اصطلاح رو عوض کردن. اصطلاح گفتن که به جای اینکه MVP بسازین MLP باید بسازین، Minimum Lovable Product، که یعنی اینکه من یه محصولی بسازم که یه عده خیلی کوچیکی عاشقش بشن. حالا اون عده خیلی کوچیک رو من باید بر اساس محصولم انتخاب کنم. مثال میزنم، یادت باشه در مورد B2B و B2C هم یه صحبتی بکنیم، چون نمیشه من اول مثلا بگم محصولم چیه بعد ببینم سگمنتش چیه بشه در نمیتونی. تو اگه پرابلمی شروع کردی دیگه، اصلا استارتاپ از کجا تو اگه پرابلمی شروع کردی، یه سولوشنی رو روش بت کردی، میگی من این سولوشن کار میکنه، از همون دوتا ICP تو در اومده. خب یعنی تو از پرابلمش میتونی بگی آقا من یه پرابلمی دارم، اینا این مشکل رو دارم، من برم اونا رو پیدا بکنم، حالا برای اینا چی باید بدم، چه دلیلی باید به من توجه بکنن، اون یونیک ولیو پروپوزیشن هم چیه، حالا برای این دلیور کردن یونیک ولیو پروپوزیشن هم به این پروداکت نیاز دارم، حالا این پروداکت ایجاد شده دیگه، یعنی بعد ایناست، نه اینکه تو نمیتونی بگی اول من پروداکت دارم بعد اول یه مشکل داری. برعکس نباشه. خب بله مشکل چیه؟ یه مشکل مثلا میگی که برای مثال مثلا میگی من میخوام ارتباط مشتری‌ها رو بهتر بکنم، فروش شرکت‌ها رو بیشتر بکنم. مثال میزنم، خیلی مثال دارم بزرگی میزنم که این کارو نباید بکنم. بعد بگی کیا این مشکل رو دارن. بعد میای میبینی که خب من میتونم تو چه صنعتی تخصص دارم که میتونم این کارو بکنم. برای مثال میگی تو سولوشنت میگی که من این کارو میتونم بکنم با فیچر A, B, C, D که مثلا این اتفاق بیفته. بعد میای این که میبینی که این محصولی که من دارم طراحی میکنم بیشتر به درد کیا میخوره. من چون یه محصول، دوباره تکرار میکنم، ما داریم یه محصول خیلی مینیمومی میدیم، همه نمیتونن ازش استفاده بکنن، همه برای خوب نیست، همه بهش میگن مزخرفه، اما من میتونم برای یه گروه پرفکتش کنم. برای مثال من میتونم به جای اینکه یه CRM بسازم، بیام یه سیستم CRM خیلی کوچیک برای مثلا هلت کرا بسازم، مثلا برای فست فود، هرچی. آره حالا نیش مارکت ولی نیش مارکتت از پروداکتت میاد، وگرنه از کجا میدونی به درد کی میخوره؟ خب تغییرش میدی، اون پرابلمی که داری حل میکنی، اون سولوشنی که داری حل میکنی، بعدش گو تو مارکت استراتژی براش میچینی. وگرنه که اگه گو تو مارکت استراتژی قبل از ایدت بچینی که من هر کاری دلم خواست که میتونم بکنم دیگه. خب من باید ببینم که اون ایده‌ای که من دارم چطوری میتونم دیستریبیوشن چنل براش درست کنم، چجوری میتونم ارزش بکنم، ولی اول باید یه ایده داشته باشم. در واقع ببین مثلا الان بیا همین سیارم رو با هم پیش ببریم. ببین من تو ایده کلی اینه که تیکه تیکه بریم دیگه. چون ایده‌ای که مثلا CRM بزنیم میدونیم که تو بازار دنیا قابل قبول نیست، این همه رقیب وجود داره، همینجا ما میدونیم که این ایده شکست میخوره، یعنی تو سولوشنش میدونیم که شکست میخوره، چون این همه رقیب وجود داره، همشون هم خوبن. خب من چجوری میخوام رقابت کنم؟ همینجا من باید سولوشنم آپدیت کنم. حالا اینجا سوال اینه که من چی کار میتونم بکنم؟ میدونم تو دنیای CRM هم بذار اینجوری بگم فرخ، مثلا من توی ارتباط با مشتریانم یه مشکلی دارم، اول برم پیدا کنم آدم‌ها یک سری بیزینس‌ها برای ارتباط با مشتریانشون یه مشکلی دارن. این مشکل چیه؟ اول ما باید ببینیم آدم‌ها این مشکل رو چه مشکلی رو دارند، که حالا مثلا اول توی فاز پیدا کردنشون مشکل دارن، اینا مثلا یا لیدر رو جذب میکنن بعد نرچر بکنن بیان پرورششون بدن، توی پرورش مشکل دارن، توی تکرار پذیریشون مشکل دارن، کیا مشکل، اینو اول باید پیدا کنیم دیگه، درسته؟ این همه اون بتای اولیه است که سولوشن من چی کار میکنه. آره خب تو مرحله اول پس من میگم آقا یکی از اینا رو من انتخاب میکنم، مثلا من تصمیم میگیرم که بیام یه کاری بکنم که آدم‌ها من تکرار پذیری اومدنشون بیشتر. آره ولی نکته همینجا اینه که همینجا من میخوام دوباره امفاسایز کنم که همینم بزرگه. خب همینم بزرگ، من باید بشکنمش. کیا؟ خب کیا؟ آره خب کیا مشکل داره؟ اصلا این مشکل از کجا گرفتی؟ خب مثلا ای کامرس هاست منظورت، مثلا شرکت های مثلا تلکام، یعنی کی کاری میشه سگمنت، نه فقط سگمنت جزء بشه. خب صنعت هست، خب مثلا اینداستری که توش فعالیت میخوام بکنم، نوع شرکت ها، همه اینا هست. یعنی این که من
به این خیلی راحت بگم دیگه، این که من یک کاری بکنم که مثلا مشتری آپسل شن کار که نمیکنه دیگه. هر کی باید توی تخصصی بره این استارتاپ رو لانچ بکنه. اون توی ایده منه، یعنی توی مشکل منه. من چه مشکلی دارم حل میکنم؟ مثلا میگه توی کامرس ها، یعنی همه اینا میاد تو همون پرابلمی که من میخوام سالو بکنم. مثال دارم میزنم، نمیگم ای کامرس ها. خب قدم اول پرابلم آره. پیدا کنید. تو همین مثلا یه چیزی بگو آقا یه پرابلم داریم. برای مثلا همین مثلا یک از کارهایی که خودمون میکنه، هلتکرها دارن الان تمام شرکتایی که هاسپیتال هستن یا هلتکر اینستیتوت هستن دارن دیتا کالکشن رو دستی انجام میدن، به صورت منوال دارن انجام میدن مشتریاشون. خب در واقع مشتریاشون میشن بیمارا دیگه، دارن از این انجام میدن. و خب این هلتکر رو از کجا پیدا کردی؟ این مشکلیه که من دارم بهت میکنم. ببین خود مشکل تخصص من تو هلتکر بود، مثال دارم میزنم. من بذار پس دوباره برگردیم یه دونه عقب‌تر. ببین اولین کاری که باید تو استارتاپ بکنی که این سوال از خودت باید بپرسی که چرا من دارم این استارتاپ رو میزنم. خب اگه من میخوام یه استارتاپ بزنم در صنعت هلتکر، من باید تخصصم هلتکر باشه. اگه دارم تو صنعت ایونت میزنم باید تخصصم ایونت باشه. اگه دارم تو صنعت ای کامرس میزنم باید تخصصم ای کامرس باشه. وگرنه من چجوری مشکلات اون صنعت رو بدونم که بخوام حلشون کنم؟ این یعنی این که من اون پرابلمی که من میخوام شناسایی بکنم، اول من باید متخصص صنعتی باشم که توش دارم وارد میشم. پس یعنی میگه آقا اگر متخصص نباشی صنعتتو نباید انتخاب بکنی. یعنی مثلا من نمیتونم تو حوزه، مثلا من کار ایونت کردم، نمیتونم برم حوزه مثلا سرگرمی، مگر اینکه بری تخصصش یاد بگیری. میتونه آدم یاد بگیره، ولی قبلش از کجا میدونی اون مشکلی که گفتی وجود داره اصلا؟ مثلا اینو ما خیلی تو استارتاپ ها میبینیم، مثلا استارتاپ های جدید، اینکه خب طرف مثلا کسایی که از دانشگاه میان بیرون خب تخصص هیچ صنعتی رو نداره و خب نمیتونه این مشکلات رو درست شناسایی کنه، مشکلات غلط شناسایی میکنه. اصلا چه مشکلی شناسایی بکنه وقتی که خودش با پوست و گوشت و خونش تستش نکرده؟ پس بذار من چون بچه‌ها به هر حال لینک کنواس رو با من یاد گرفتن و توی با قول معروف اپیزودا دیدن و اینها، ما گفتیم آقا یا باید از سمت سگمنت شروع بکنی یا تارگت آدینس باید شروع بکنی یا از سمت پرابلم باید شروع بکنی و با هم اینا رو ببر جلو. بگی آقا من یه UVP بهش میدم، یک ولیو پروپوزیشن بهش میدم، حالا این ولیو پروپوزیشن چجوری دلیور بشه، با سولوشن بعد دلیور بشه. حالا تو میگی که آقا تو بازار بین الملل تو نمیتونی یه پرابلم رو پیدا بکنی یا چیز بگی بعد بگی آقا کی مشکل رو داره بری چیز کنی. تو باید بگی اول یه سگمنت رو تو میدونی این بازار چیه و چون تو تخصص داری تو این حوزه، تو این بازار درندش بین المللی، تو نمیتونی همینجوری کلتو بندازی بری بگی من مثلا میخوام یه چیزی توی حوزه مثلا کازینو آنلاین راه بندازم، در صورتی که آقا تو اول بگی که تخصص چیه. تخصصی آقا مثلا تو حوزه هلتکر من یه تخصصی دارم، تو حوزه سلامت من تخصص دارم، حالا اینها چه مشکلی دارن؟ یعنی تو اینو داری میگی آقا مشکل اساسی اینها چیه؟ آره، فقط من اینو اکستندش میکنم به داخل کشورم. تو داخلم نمیتونی اگر متخصص یه چیزی نباشی استارتاپ خوبی تو اون صنعت بزنی. ببین سوال اینه، من اینو بالا آوردم چرا من؟ خب چرا یکی دیگه نیاد همین کار منو بکنه بهتر از من؟ متمن چیه در واقع؟ چجوری من دارم رقابت میکنم؟ یه نفر نمیتونه الان همه چیز منو کپی کنه بیاد از من جلو بزنه اگه اون تخصصش بیشتر باشه. من تو هر صنعتی هر جا کار کنم باید من متخصص اون صنعت باشم. یه نفری که تخصص یه تیم اگه دیولپمنت نباشه، به نظرت میتونه یک آیدی بسازه؟ نمیتونه دیگه. آره دیگه. خب آره تو همه چی درسته. اگه که تخصصش ای کامرس نباشه میتونست تو ایران دیجیکالا را بندازه؟ نمیتونست دیگه. اگه مثلا بچه‌هایی که حالا تاکسی آپ که بعدش شده اسنپ و اینا لا انداختن تخصصشون لوجیستیک و اینا نبود، میتونستن به راه بندازن؟ نه. نه ببین مثلا حالا من توی سمینار عمدتاً تخصصم رویداد برگزار کردن نبودش. یاد گرفتی و توی این بازار نه و یاد گرفتم. خب یاد گرفتی، یعنی ایونت برگزار کرد، من نکردی این کارو. خب مثلا توی استارتاپ قبلی منم تخصص من ایونت نه، ولی چون ایونت هم برگزار می‌کردیم منم یاد گرفتم. من میگم تخصص یه چیزی نیست که دست نیافتنی باشه، یه چیزی که آدم باید بره یادش بگیره. خب یاد میگیره، با اون صنعت آشنا میشه. مگه حالا دوباره من مثال داخلی بزنم، مثلا دیجیکالا چطوری شروع کرد یا شاپیفای چطور شروع کرد؟ مگه خودشون ای کامرس نداشتن اولش؟
مشکلاتشو نداشتن بعد رفتن حلش کردن و تبدیل شدن به یک نرم افزاری که به ای کامرس ها سرویس میده. اوکی، خب پس من الان توی حوزه هلسکر میخوام یه CRM رو داشته باشم، مشکلی رو رفتم میرم یه تحقیقات بازار میکنم، میگم که آقا این یعنی میرم مشکلشون رو پیدا میکنم، مشکلشون مثلا ایکسه، حالا هر چی که تو میگی. حالا خب مرحله بعد و اونجا با توجه به اون مشکل من باید یک سولوشن ارائه بدم دیگه. این بت منه که این راه حل من این مشکل رو حل میکنه، نه تنها حل میکنه بلکه 10 برابرم بهتر حل میکنه از یعنی فقط برای هلسکر میتونه، چون کاستومایز شده برای هلسکر به صورت کامل میتواند اون مشکل رو ببین حل. دوباره همین مشکل مگه مال هلتکر نبود؟ آخه دور نشیم دیگه، مشکلی که اول دیفاین کردیم در مورد هلتکر بود، درسته؟ آره نه منظورم اینه که شما وقتی ما میگیم MLP منظور اینه که آقا برای این سگمنت، برای اون بازار این محصول کار میکنه، ولی مثلا یکی از هتل داری بیاد اینو بخواد نمیتونه. آره چون استفاده کنه فعلا. دوباره من گیج میشم چون من مشکل برای هلتکر نبود اولش. چرا یه نفر از هتلداری بیاد تو اصلا؟ میدونی؟ دنیای وب دیگه، دنیای وب نیست، محصول من هدف داره. خب دنیای وب هم جوری نیست که یه نفر رو سرش رو میری ارائهش میدی فقط به اونا، یعنی میگی آقا من به مشکلی که داری حل میکنی همینه. دوباره من دارم همینو میگم دیگه. خب تو که نمیگی CRM، خب مشکلی که داری حل میکنی یه سیستمه، اسمش عوض میشه، مثلا EMR در واقع بعد بری تو اون سیستم رو کار بکنی، اصلا همه چیش عوض میشه. ببین دوباره برمیگردیم که مشکل یه زمانی، دوباره تکرار میکنم، مثلا تو استارتاپ خود ما یه زمان صنعت تعیین نمی‌کنی، نمیگی که من برای اون فلان صنعت هستم، میگی که هر کسی میتونه با من بیاد یه نرم افزار بدون کد زدن بسازه، به شرطی که X و Y و Z باشه که حالا بعدا میشه صحبت کرد در موردش. هر کسی، حالا بعدا صنایع مختلف میان ازت استفاده میکنن. میبینی این رفته یه تیکه دیگه. یه زمانی هم تو نرم افزاری داری میسازی، دوباره میگم چت بات AI اسیستنت برای ای کامرس ها. خب برای چی یه نفر که ای کامرس نیست بیاد از تو استفاده کنه؟ اصلا نمیتونه استفاده کنه، از طریق شاپیفای نصب میشه، درسته؟ پس پرابلمه دوباره سولوشن تو رو تعیین کرده دیگه، من که نمیتونم اون تعیین نکنم. بعدش باید یه نیش مارکت بسازی. ببین بعد از اینه که میگی که حالا کدوم ای کامرس، مثلا فرض کن یه دونه پلاگین برای شاپیفای سولوشنت باشه، حالا کدوم ای کامرس ها بیان از من استفاده بکنن؟ ای کامرس هایی که مثلا 10 میلیون در سال درآمد دارن یا فروش دارن، یا ای کامرس هایی که 100 میلیون به بالا فروش دارن؟ ای کامرس های کدوم کشور به این مشکل دارن؟ آیا مثلا مشکلشون دراپ شیپینگ، مشکلشون ساپورت، مشکلشون سرچ، مشکلشون آنالیتیکس؟ تو کدوم قضیه؟ مثلا اگه مشکل آنالیتیکسه، چه نوع ای کامرسی مشکلی آنالیتیکس داره؟ ای کامرسی که 10 میلیون فروش نداره اصلا مشکل آنالیتیکس داره که من برم سراغش؟ خب نه، پس برای چی من دارم خودم میکشم که برم سراغ اونا؟ همه اینها از همون پرابلم اولیه شروع میشه. همه اونا نیش مارکت منو برای من انتخاب میکنن. برای مثال مثال خیلی معروف نیش مارکت اسلکه. اسلک میخواد جایگزین ایمیل برای کارهای اداری بشه دیگه. خب گفت خیلی خوب من این کارو دارم میخوام بکنم. کی مشکل داره؟ همه این مشکل رو دارن دیگه. خب نمیتونست بگه که همه. خب میگفت خیلی خوب کی مشکل اول از همه داره؟ میگفتن خب الان کسایی که همین الان دارن از آلترناتیو ایمیل استفاده میکنن که میشدن شرکت‌های تک. میگفت شرکت‌های تک همین الان هم گفتن ایمیل خوب نیست، ما داریم مثلا از چت IRC فلان استفاده میکنیم. خب پس اسلک گفت پس نیش مارکت من برای من مشخص شد، من انتخاب نکردم. حالا شرکت‌های تک من میتونم برم سراغشون؟ نه، بزرگه. همه شرکت‌های تک من برم سراغشون؟ نمیتونم. پس بیام با جایی شروع کنم که میتونم بگیرمش. اینجاست که گو تو مارکت استراتژی شروع میشه. گفتن ما چه کیا رو میتونیم بگیریم؟ میگفتن ما تو سیلیکون ولی هستیم، فلانی و فلانی و فلانی میشناسیم، بیایم استارتاپ‌های تک سیلیکون ولی که LD استیج هستن، زیر مثلا 20 نفرن رو تارگت کنیم. و رفتن، چون فیزیکی نزدیکشون بودن، رفتن شخصا برای اونا اسلک رو نصب کردن، نشستن تو شرکت گفتن ببینیم چی کار میکنیم، کدوم دکمه کلیک میخوره، کدوم دکمه کلیک نمیخوره، اصلا اون پیجر رو ندید طرف، پس بچه ها بریم درستش کنیم. فیدبک مستقیم گرفتن. این میشه نیش مارکت درست. ولی نیش مارکت رو من تعیین نکردم، چون من کی هستم؟ در واقع اون بعد بر من تعیین کنه، بازار بر من تعیین میکنه.
حالا تقریبا به قول بچه ها همصفحه شدیم. من سعی کنیم زیاد انگلیسی هم استفاده نکنیم، بعدا داستان نکنم. به خاطر همین پس کم کم رسیدیم به اون چیزی که منم تو ذهنم هستش و درست با این مثال درست شد تا حد زیادی. خب الان صحبت اینه که خب من کدوم کشور رو انتخاب بکنم. ببین من در مورد یه نفری توی مثلا تهران دارم صحبت می‌کنم یا توی شهری در ایران که میخواد یه با بیزنسی رو لانچ بکنه در بازار بین‌المللی. کدوم کشور یعنی هر کدوم که آقا ویزاشو داشتی یا دسترسیشو داشتی یا اکسس بالا، دسترسی بالا رو داری، بعد از انتخابش بکنی، مثل حالا اسلک یا سیلیکون ولی یا نه چه جوری این بازار اون کشور چه جوری دوباره از مشکله. خب چرا؟ چون مشکلی که من روش دست میذارم مشتری منو تعیین میکنه. از به صورت عمومی، حالا من یه پرانتزم میذارم کنارش، به صورت عمومی ما بهتر جایی باشیم که مشتریامون هستن. یعنی مشتری من کجاست، کجا تونستم مشتری بگیرم، بهتره که منم اونجا باشم. برای مثال اگه من مشتری من آمریکاست، بهتره که من آمریکا باشم. اگه مشتری من چینه، بهتره که من چین باشم. اگه مشتری من آلمانه، یعنی این که من بعد یه بررسی بکنم ببینم آقا این سلوشنی که این دارم ارائه میدم به درد کدوم کشور میخوره، خب پس من اونجا اینجا باید حقیقتش بررسی نیست دیگه. خب من دوباره بت میکنم. خب برای مثال که مثال خودم بزنم، ما زمانی که شروع کردیم فکر میکردیم مشتریمون بیشتر اروپا باشن. یعنی این بت ما بود، ما فکر میکردیم، اسامشن ما این بود که بیشتر مشتریمون اروپا باشن. چند تا مشتری بزرگ داشتیم تو اروپا. اسامشن یعنی فرض، بت آره. هم یعنی آره. که اروپا باشن. چند تا مشتری بزرگم اونجا داشتیم، درآمد خوبی هم داشتیم، سرمایه‌گذار اولمون هم اروپایی بود، خود منم اون موقع اروپا بودم. پس همه اینا جمع شده بود که خب پس ما باید تمرکزمون رو بذاریم رو اروپا. رفتیم تو کار دیدیم نه، بیشتر رشد ما در از آمریکا میاد. به خاطر همین اصلا تمرکز شرکت رو عوض کردیم. گفتیم اصلا ما رو اروپا اصلا تمرکز نمی‌کنیم و تمرکز صفر، فقط رو آمریکا تمرکز می‌کنیم. ما سالها فقط روی کشور تمرکز داشتیم. دوباره بازار به ما میگه. من همیشه میگم که وقتی که نفر داره شروع میکنه اصلا نیاز نیست جابجا بشه. نیاز نیست که جابجا بشه و مثلا بره جای مختلف. اول باید محصولش رو ارائه بکنه حتی داخل کشور و ببینه کجا میگیره. اومدیم و نگرفت، اومدیم و عوض شد، چون همه چی عوض میشه دیگه. ببینه کجا میگیره. اونجایی که رشد کرد من بهتره که اونجا باشم. حالا به خاطر نه این همین دیگه پرانتز ما توش میگیم باز کنم، استارتاپ. چون ما یک سری مشکلات ویزا و فلان و اینا داریم. خب یه موقع نمیشه، خب نمیشه که ما حضوری فیزیکی اونجا باشیم، اما بهتره که از لحاظ حقوقی اونجا باشیم. مثلا چه میدونم اگه آمریکاییم شرکتمون هم آمریکا باشه، اگه مثلا کاناداییم شرکتمون کانادا باشه، اگه آلمانیم شرکتمون تو اتحادیه اروپا باشه یا توی آلمان باشه و اینا. حتی اگه حضوری ما اونجا نیستیم، چون اینجا یه تصمیم شخصیه که من کجا میخوام زندگی کنم. این یه خیلی فرق داره. ما خیلی هم فاوندرایی داریم که شرکتشون توی کشور دیگه است، خودشون توی کشور دیگه ان. شدنیه، زیاد هم داریم، نه فقط تو ایرانیا، یعنی همه جای دنیا یه چیز نرمالیه که وجود داره. به خاطر همین دوباره تکرار میکنم که اون یه تصمیم شخصیه که من کجا دوستم زندگی کنم، اون یه بحث جداست. این که شرکتم کجا باشه رو مشتری من تعیین میکنه. برای مثال اون سالایی که ما تمرکزمون رو اروپا بود، من خب استونی بودم، یعنی نزدیکم نبودیم، ولی خب تمرکزمون رو آمریکا بود. آره، میفهمم ولی که در تو مورد چی داری اولش میگی. رو فکر میکنم کمتر صحبت شد که بچه‌ها هر استارتاپی که میخواد شروع بکنه میتونه داخل کشور تست بکنه بازار بین‌المللی. لزوم نیست که حتما باشن، لزومی هم نیست که حتما شرکت داشته باشن. آخه شرکت چی داشته باشی وقتی که هنوز محصولت مشتری اینا نداره؟ ما میتونیم تست بکنیم که ببینیم چه بازاری محصول ما رو قبول میکنه و هر وقت مثلا مجبور شدیم بریم شرکت بزنیم یا مجبور شدیم بریم یه کارهای بزرگتری بکنیم. ولی اول من میتونم تست بازار رو هر جای دنیا هستم بگیرم. آره خب آره منم یه توضیح بدم که من متوجه بشم تو چی میگی، ولی دوست دارم که به چالش بکشم چون میدونم بچه‌ها تو ذهنشون چی داره میگذره و سوالاتشون چیه و یه جایی هم خب من باهات مخالفم، یه جایی هم باهات موافقم، مشکلی نداره، ولی داریم بحث میکنیم با هم، نیومدیم گل و بلبل صحبت کنیم، ولی تا اینجا خوب بوده، دمت گرم. فرخ جان الان خب ما با هر بدبختی و با هر بیچارگی به قول معروف وارد بازار شدیم و یه ترکشن اولی ایجاد کردیم. تعریف ترکشن در بازار بین‌المللی و
مخصوصا از نگاه سرمایه گذار. میدونم سرمایه گذار اروپایی یه نگاهی داره، آمریکایی یه نگاه داره، هرچی. تعریف ترکشن چی هستش در بازار بین‌المللی؟ خب تعریف ترکشن یه KPI دیگه. دوباره هر استارتاپی ممکنه ترکشن خاص خودشو داشته باشه و وابسته است به ایده‌ای که من دارم، وابسته است به مشکلی که دارم حل میکنم، وابسته است به صنعتی که توشم، من B2B ام B2C ام، تو چه صنعتی دارم کار میکنم. ما یه سری ترکشن‌های مشترک داریم بین همه استارتاپ‌ها. برای مثال پول، خب درآمد ماهانه، درآمد سالانه، این همه استارتاپ‌های دنیا دارن. شرکت‌های که IPO هم کردن و سهام عمومی دارن اونا هم دارن. خب خیلی راحته. اما یه سری ترکشن های ما وابسته به ایده ماست. برای مثال شاپیفای یکی از بزرگترین KPI هایی که دارن برای شرکت GMV، Gross Monetary Value. این یعنی این که چقدر فروشگاه هایی که توسط شاپیفای ساخته شدن چقدر فروش داشتن، همشو جمع بزنیم تو دنیا چقدر فروش داشتن. این یک دونه در واقع KPI مال منه که اینقدر فروش داشتن. از اون فروشه شاید چیزی به شاپیفای نرسه، شاید هم برسه، بیشتر اوقات نمیرسه، هیچی، صفر. خب و یه زمانایی هم یه درصدی شاید برسه به شاپیفای، سر حالا بعدا میشه صحبت کرد بیزنس مدلی که شاپیفای داره. اما این KPI به من نشون میده که من شاپیفای چقدر موفق بودم. چطوری من چقدر موفق بودم؟ چون انقدر شرکت، انقدر ای کامرس، انقدر فروشگاه دارن از توسط من فروش دارن و فروش زیاد دارن و هر سال این فروش هی بیشتر و بیشتر شده. این نشون میده که من مشتریامو تونستم موفق کنم. پس ببینید چقدر من خفنم. مثلا به همین دلیل، با اینکه شاپیفای از لحاظ سهم بازارش از ووکامرس کمتره، اما از لحاظ موفقیت بازار و والویشن، ارزش گذاری، بسیار بیشتر از ووکامرس میارزه. چون GMV شاپیفای بیشتره تا ووکامرس، با اینکه ووکامرس سهم بازارش بیشتره. پس میبینی ترکشن ها مختلفه. وابسته به استارتاپه که ترکشن منو تعیین میکنه. هر صنعتی KPIش تقریبا مشخصه. آره ببین، سوال اینه که خب سرمایه گذار، حالا همونطور که گفتیم مهمترین هدف، مهمترین چیز این ترکشن اینه که شما مشتری واقعی داشته باشی، یه کار واقعی در بیزنست بکنه و یه پول بهت بده. همه اینجوریان یا نه؟ مثلا یه جایی مثل سیلیکون ولی یا آمریکا میاد میگه نه من رو یوزر بیس اوکی ام، تو یوزر بیس ایجاد بکنی من پول برای من یوزر بیس. یکی نه حتما باید درآمد داشته باشی. تمرکز بیشتر اینجا. سوال به صورت سنتی بیشتر در واقع سرمایه‌گذارهایی که سمت اروپا هستن و حالا کانادا رو من جمع می‌بندم، یعنی کانادا و اروپا رو شباهت بسیار زیادی با هم دارن، بیشتر سرمایه‌گذارهایی که سمت اروپا هستن خیلی به درآمد نگاه میکنن. یعنی چی؟ یعنی میگن که ما میخوایم روی استارتاپی سرمایه گذاری کنیم که از لحاظ اقتصادی make sense میکنه، از لحاظ اقتصادی داره make sense میکنه و فقط هم درآمد نیستا، یعنی میخوان که ببینن یک درآمدی وجود داره که داره رشد میکنه. این براشون از همه چی مهمتره. دوباره میگم به صورت سنتی و جنرال، کیس بای کیس میتونه فرق کنه. سمت آمریکا بیشتر ریسک پذیرن، بیشتر VC هایی که اونجا هستن ریسک پذیریشون بیشتره، پولشون رو دوست دارن که آتیش بگیره، به شرطی که رشد بالا ببینن. خب بهش میگن رشد به هر قیمتی تو اصطلاحی که VC ها دارن، که بسوز grow no matter what. خب هر چیز هست که burn it but grow it هم خیلی زیاد میگن، که میگن که پول ما رو بسوزون اما به شرطی که رشد بکنیم. اونجا براشون یوزیج، استفاده، تعداد کسایی که استفاده میکنن و براشون مهمتر میشه و دوباره رشد. این یعنی دوتای کلا تو دنیای VC ها، دنیای سرمایه گذاری، رشد مهمه، نه اینکه چی داری. اینکه $1000 هم داری ولی رشدش میتونی بدی خیلی مهمتره اینه که $100,000 داشته باشی ولی رشدش نمیتونی بدی. این رشد براشون مهمه. اونا یکم ریسک پذیرترن آمریکایی‌ها، اما دوباره تکرار میکنم که وابسته به صنعتشه. حالا مثلا بین B2B و B2C خیلی فرقه. یکم هم در مورد B2B B2C اگه بخوام بگم، مثلا یه چیزی که
خیلی متاسفانه داریم اینه که بیشتر استارتاپ هایی که مثلا میان میخوان خارج از کشور لانچ بکنن از بچه ها بیشتر میرن سراغ ایدای بی تو سی، در حالی که شانسی ندارن برای موفقیت تو دنیای بین المللی. چرا؟ چون بی تو سی بسیار سخت داره، بسیار فرایند رقابتی سنگین تری داره و بیشتر استارتاپ هایی که تو دنیا هم بی تو سی موفق میشن پول اولیه بسیار بالایی دارن. مثلا با 100 میلیون دلار شروع میکنن، با 50 میلیون دلار شروع میکنن که تا بتونن رقابت رو فقط شکست بدن. وگرنه استارتاپ بی تو سی زدن به مراتب سخت داره و در واقع تو فضای بین‌المللی چون رقابتش وحشتناکه. ولی بیشتر ایده‌ای که مثلا بچه‌ها میان با من صحبت میکنن بیشتر تو حوزه بی تو سی متاسفانه که خب شانسی هم نداره این طرف. یعنی تو میگی که بیشتر با بی تو بی یا مثلا ساس رو باید تمرکز کنن بیشتر بچه‌ها برای اینکه بذار از لحاظ میزان سرمایه گذاری بگم 90 به 10 میزان سرمایه گذاری سمت بی تو بی تا بی تو سی. بی تو سی خیلی صنعت در واقع وی سی های خیلی خاصی فقط سرمایه گذاری میکنن توش که معمولا وی سی های خیلی بزرگی هم هستن. عددایی هم که میذارن عددهای بزرگیه چون میدونن هر کی که میخواد وارد این بازار شه بعد با یه رقابت شدیدی با یک ادورتایزمنت شدیدی وارد بشه که بتونه یه تیکه بازار رو بکنه برای خودش. با خاطر همین بقیه ویسی اصلا واردش نمیشن، یعنی 90 به 10 قشنگ. خب و سوال اینه که ما داریم از زیر صفر توی کشور جدید شروع میکنیم دیگه. مثلا من اون موقع که رفته بودم مثلا استونی، خب من هیچ کیو نمیشناختیم، هیچ کانکشنی آدم نداره، از زیر صفر داری شروع میکنی، مشتری نداری، هیچی نداری، پولم نداری، ممکنه 2 روز بعدش در واقع پولات تموم شه. دوباره میگم مثلا من اولین بار که رفته بودم چون نمیدونستیم، ما سرمایه گذار نداشتیم دیگه و نمیدونستیم که چقدر طول میکشه که ما به درآمددهی قابل قبول برسیم که بتونیم پول بچه ها رو بدیم، بتونیم درآمد داشته باشیم. خب من با هزینه شخصی رفته بودم، میگفتم من چه میدونم چقدر با هزینه شخصی خودم. من رفته بودم یه خونه 8 متری گرفته بودم که کمترین هزینه ممکنه بتونم بکنم تو خونه 8 متری بتونم زندگی بکنم. 8 متر با همه چی بود، با دستشویی همه چیش 8 متر بود، فقط برای اینکه بتونم زنده بمونم. چه میدونستیم میگیره یا نمیگیره، چه میدونستیم که مشتری میاد یا نه. من باید هر چقدر یورو به یورو داشتم بعد ذخیره میکردم برای روز مبادایی که ممکن بود محصول مثلا بندازیم دور یه کار دیگه بکنیم. اینه که مهم میشه چون ما اون در واقع بدبختی‌ها رو داریم. سوال اینه که چطور میتونیم با اون همه فشار یک استارتاپ بی تو سی لانچ بکنیم، بتونیم مثلا 50 میلیون روز اول جذب سرمایه بکنیم. آیا شدنی هستن؟ متوجه. خیلی خوب عالی. و فرصت ها سمت بی تو بی هم خیلی بیشتره ها، یعنی فرصت های سمت بی تو بی بیشتره. دوباره 90% استارتاپ ها سمت بی تو بی هن، اون وقت خیلی فرصت ها بیشتره. من یه ابزار مثلا ارتباطی ایجاد بکنم که هم بیزینس بتونه استفاده کنه هم فرد استفاده کنه، اینم بی تو بی حساب میشه. بستگی داره که کدوم مارکت بزرگی باشه برات دیگه. معمولا این ابزارا بی تو سی حساب میشن. مثلا میخوای بزنیم مثلا واتساپ بیزینس هم هست که ممکنه مثلا بی تو بی حساب شه ولی واتساپ بی تو سیه. آره. اوکی بسیار مجوریتی مهمه. مجوریتی استفاده، مجوریتی درآمد از کجا میاد، اون تعیین کننده است که تو کدوم صنعتی. اوکی بسیار عالی. خیلی خوب، نکته خیلی خوبی اشاره کردی. حالا برای بحث اول یه سوالی رو همینجوری میخوام ازت بپرسم. اینکه آدم‌ها واقعا همه آدم‌ها باید دنبال یونیکورن زدن باشن که جذب چند میلیون دلار سرمایه گذاری و اینها باید باشن، یا نه آقا مثلا یارو یه بیزنس خیلی کوچیکی هم بزنه، یه استارتاپ کوچیکی هم بزنه، ما 10,000 تا 20,000 تا بهش بده زندگیش هم بگذره، این بده یا خوبه؟ خوب بودنش که خوبه. خب بستگی داره که دوباره ویژن اون استارتاپ چی باشه، چجوری میخواد رشد بکنه. خیلی راحت جذب سرمایه برای این نیست که من یه مشکلی رو حل بکنم. وقتی که استارتاپ یه مشکلی داره و میره سراغ سرمایه گذار، همه ردش میکنن. این همه اینجوری هن که خب خداحافظ شما مشکل دارید. در واقع حالا اصطلاح انگلیسیش میشه که باید خونش منظم باشه، get your house in order، که در واقع یعنی میدونه
که همه چیش اوکیه، الان فرصت خوبیه. جذب سرمایه باید فرصت باشه که من از این پول استفاده بکنم که رشد کنم. قرار نیست که سرمایه گذار بیاد بدهی‌ها رو بده یا پول حقوق افراد رو بده. هیچ سرمایه گذار خوبی تو دنیا اصلا به اینا علاقه ای نداره. تنها دلیلی که روی استارتاپ سرمایه گذاری میکنن اینه که باور دارن اون از این پول استفاده میکنه که رشد بده استارتاپشو. پس من باید برای جذب سرمایه یه پلن رشد داشته باشم، یه رودمپ داشته باشم که آقا من این 10 میلیون از شما میگیرم، من این 200,000 دلار رو میگیرم، من این 10,000 دلار از شما میگیرم که این کارو بکنم. و این کار منظور این نیست که محصولمو توسعه بدم، منظورم این نیست که حقوق بدم، اینا نیست، منظورم این نیست که گوگل اد برم، هیچ کدوم از اینا نیست. اینه که من این پلن رو دارم که این تعداد مشتری رو برسونم به این تعداد، این پلن رشد منه. و ویسیا فقط رو استارتاپی سرمایه گذاری میکنن که وضعیتش خوبه. خب الان وضعیتش خوبه، میتونه از پول من استفاده بکنه که وضعیتش خیلی بهتر شه. بخاطر این قدم اول اینه که من این موقع برم سراغ سرمایه گذار، موقعی که وضعیتم خوبه، ترکشن دارم، مشتری دارم، حالا میتونم برم قسمت بعد. سوال یه تیکه دیگه هم داریم. ببین ما ببین حالا اوکی سوال جواب گرفتم. نکته اینه که البته یه سوال دیگه این که تو گفتی خب این بازار بسیار رقابتی و ایکس و ایگرگ و زد، حالا من یه تیکه از بازار رو نمیتونم بگیرم که مشکلمو حل بکنم، حالا نمیخوام کل بازار رو بگیرم. و پول رو برای چی میخوای؟ اینجوری پول نمیخوام. بله اونجوری ما الان خیلی استارتاپ های بوتسترپ داریم. بوتسترپ رو فکر کنم بچه‌ها آشنا باشن با اصطلاحش. یعنی من بدون اینکه جذب سرمایه بکنم با هزینه شخصی یا از درآمدم کل استارتاپمو میبرم بالا. من استارتاپ اولی که من زدم ما بوتسترپ کردیم، تا آخرش هم هیچ وقت هم جذب سرمایه نکردیم. موقعی هم که فروختیم هم همه پولش برای خودمون بود و از اولش تا آخرش رفته بودیم، یه تیکه از بازارم به قول تو گرفته بودیم، اما جذب سرمایه هیچ وقت نکردیم. جذب سرمایه دوباره نون ماستمون یه تیکه نون ماستمون آره میگم تهش هم که فروختیم اینطوری بود که مال خودمونه دیگه. خب آره یعنی هیچ سرمایه گذاری نبود، هیچ کس نبود که دخالت کنه. یه زمانی این همین کار خوبه. یه چیزی بگم. ببین یه چیز میخوام بگم آقا این سرمایه گذار گرفتن نباید هدف اصلی باشه، چون بعضی موقع این سرمایه گذار گرفتن آدما رو یک مسیر اشتباهی رو میبره. هدف نیست، وسیله است، وسیله رشده. بعضی متاسفانه اینن، یعنی میگن آقا ببینیم سرمایه گذار چی میخواد، چه چیزی میخواد، چه کار داره میکنه فلان، من چجوری برقصم که اون خوشش بیاد. نکته‌ای که وجود داره اینه که وقتی شما سرمایه جذب میکنید و همه در جریان باشن که شما سرمایه جذب نمیکنید، شما دارین بدهی ریز میکنید، یعنی در واقع بدهی میگیرید. خب و این نکته اینه که اون پول شما نیست اصلا، اون پول به دلیلیه که داده شده و بدهیه و باید به چشم بدهی بهش آدم نگاه بکنه. به خاطر همین نه، جذب سرمایه وسیله است، وسیله برای یه هدفی که من دارم. اما میگم دوباره هدف من نمیتونه توسعه محصول باشه. مثلا خیلی استارتاپ‌ها میان تو جلسه سرمایه‌گذاری مثلا صحبت میکنن، مثلا میگیم پولو برای چی میخوای؟ طرف میگه که ما فاز 2 محصولمون رو میخوایم توسعه بدیم، انقدر پول میخواد. خب همون لحظه این رد فلگه. خب همون لحظه میگیم که خب آره ایشون که رده. یعنی اینا اصلا تو جذب سرمایه منطقی نیست که طرف بیاد بگه که مثلا من انقدر میخوام بذارم که محصولمو توسعه بدم. نه، این اصلا جذب سرمایه نیست. میتونید خودت کار بکنی. جذب سرمایه میگم وسیله رشده. من باید نشون بدم از اون پول چجوری رشد میکنم. حالا من بخوایم مرحله به مرحله پیش بریم، الان من تو مرحله پریسید هستم، یه محصول MVP حالا MLP به قول شما لانچ کردم و ترکشن اولیه گرفتم. این میشم پریسید و تو چقدر تیکت سایز میتونم برم و کجاها میتونم برم و چیکار حتی میتونم مثلا گرانت بگیرم، تامین مالی از بانک بگیرم، یا حتما باید برم سرمایه‌گذار بگیرم، از انجل بگیرم، از اینوستور بگیرم، از اینکیوبیتور بگیرم، کجا بگیرم؟ بستگی به صنعت داره و بستگی به جایی که آدمم هستم داره. خیلی متفاوته، مثلا کشورهای مختلف و صنایع مختلف. برای مثال میزنم، یه شرکتی که انترپرایز ساس باشه، تو صنعت انترپرایز کار بکنه، مثلا با 2 تا قرارداد هم میتونه جذب سرمایه بکنه. یعنی فقط میتونه 2 تا مشتری داشته باشه و بره سراغ جذب سرمایه.
یه شرکتی که مثلا تو حوزه B2C دوباره مثال میزنم، مثلا 100,000 تا مشتری هم داشته باشه یا یوزر داشته باشه، نمیتونه جذب سرمایه بکنه لزوما. یعنی این خیلی با هم متفاوتن، 2 تا کجا و 100,000 تا کجا. با از هر 100,000 تا یه پوند گرفته باشه 100,000 پوند. حتی ببین نکته اینه، متریکا فرق داره برای صنایع مختلف، اما در واقع زمانی که ما چند تا تیکه میتونیم بکنیم قبل پری سید حالا و سریز ای و اینا رو میتونیم صحبت بکنیم. قبل از پری سید اینه که من ایدمو لانچ کردم، الان استارتاپم لانچ شده و تونستم یه ترکشن اولیه بگیرم، یعنی چند تا مشتری دارم و این مشتری ها از محصول من راضین و داره رشد میکنه استارتاپ. ببخشید فرخ، قبلش این سوالی که خیلی میپرسن، من یه ایده دارم، ایده مثلا تو فاز ایده من میتونم سرمایه گذار بگیرم، در کسی هست یک احمقی که باشه به من پول بده؟ آره یه سری احمق میتونن باشن ولی نه سرمایه گذار خوب نه. خب به ما دوباره تو سرمایه گذار خوب داریم و سرمایه گذار بد. مثلا من یکی از استارتاپام سر همین سرمایه گذار بد از به فنا رفت که اگه خواستیم میشیم در مورد اونم صحبت کنیم. اما سرمایه گذار خوب به هیچ عنوان. بخش پایانی صحبتمون در مورد سرمایه گذار خوب صحبت کنیم. فقط اینو پس بریم پریسیدم الان چیکار کنم، کجا برم، چی بهتره برای من؟ عمومی نه مثلا آره بگو چی بهتره برای من الان، برم مثلا همین الان برم یه گرانت نمیدونم 10,000 20,000 تا بگیرم. گرانت رو بذاریم این طرف چون گرانت جزء جذب سرمایه نیست. خب گرانت رو اگر میخواین نگاه کنید جزء درآمد میتونید نگاه کنید، مثل مشتری بهش نگاه کنید، جزء جذب سرمایه بهش نگاه نکنید. دوباره اگه من یه ترکشن اولیه دارم و این ترکشن من رو به رشده، من میتونم برم سراغ اکسلراتورها، برم بهشون پیچ کنم، بگم ببینین استارتاپ منو و جوین بشم و بتونم سرمایه اولم از اکسلراتورها بگیرم، یا برم سراغ انجل ها. و اگر انجل های خوب عمدتاً تیکت سایز اکسلراتور بستگی داره. مثلا توی اروپا بیشتر اکسلراتور خوب مثلا 50,000 یورو تا 100,000 یورو این میچرخه و دوباره بستگی به استارتاپ داره، کمتر هم داریم بیشتر هم داریم و چند درصد میگیرن، دوباره هم بستگی داره، ولی معمولا اکسلراتور دوباره تو اروپا بین 5 تا 10% میگیرن. آمریکا فرق داره، آمریکا یکم بیشتره پولی که میذارن، درصدی هم که میگیرن معمولا یکم بیشتره. یعنی مثلا آمریکا تا 500,000 تا هم ما داریم که تو سمت اکسلراتورها میدن، درصداش هم متفاوته. کجا بیشتره و شانس قبولی ما کجا بهتره؟ اینجوری نیست آخه. استارتاپ چقدر خوبه، خب بعد ما اکسلراتور خوب خیلی کم داریم. اکسلراتور خوب بسیار. میتونی چند تا اسم ببری تو اروپا یا آمریکا که ما چند تا مثلا توی استیج پریسید داری صحبت این قبل پریسید حتی هنوز به پریسید نرسیدیم. ما معمولا بعد از اینکه حالا از اکسلراتور گریجویت شدن اینا حالا در موردش صحبت میشه کرد. اما سراغ حالا انجل هم صحبت کردیم اینا. چند تا اکسلراتور خوب مثلا اروپا بگم یا جای دیگه؟ مثلا اروپا مثلا تک استارز یکی از اکسلراتورهای خوبه، استارتاپ وایز گایز هست که فکر می‌کنم بزرگترین اکسلراتور اروپا باشه، آنترپرنور فرست هست، انتلر هست ولی انتلر جدیدن حالا یکم مشکلاتی هم داره ولی خب هستن، ولی اینا جزو بسیار خوبایی هستن که تو در واقع اروپا. تو مثلا کانادا ما DMZ رو داریم که اکسلراتور خوبیه، توی آمریکا هم خب همیشه وایسی رو داریم، نئو رو داریم و چند تای دیگر رو داریم که میشه روشون کار کرد. تعداد اکسلراتورها خب تو آمریکا خیلی بیشتره، اما هر اکسلراتور، حالا سمت اکسلراتورها اگه بخوایم صحبت کنیم، اکسلراتورها بسیار میشن دریونن. یعنی چی؟ یعنی اینکه یک نوع خاصی از استارتاپ ها رو هر موقع جذب میکنن. حالا اگه بخوایم پشتش هم بدونین به خاطر سرمایه گذاره و LP و فلان و ایناست که حالا بعدا میشه صحبت کرد، اما هر کوهورت، هر برنامهشون یک در واقع هدف داره که من استارتاپ های این حوزه رو جذب کنم، استارتاپ مثلا سایبر سکیوریتی جذب کنم مثال میزنم. به خاطر من میتونم برم تو اکسلراتور رو بگردم ببینم کی به من نزدیک‌تره و رپیوتیشن خوبی هم داره. سوال اول دیادم اصلا. بسیار. خب همون خب اوکی، من الان رفتم به اینا، پس تو فاز 1 بعد برم سراغ اینا. حالا انجل ها رو انجل باید برم یا نه اکسلراتور پیشنهاد میکنی توی قبل پریسید یا نه؟ این یک اوره، یا من میرم سراغ اکسلراتور اول یا میرم سراغ انجل ها اول کدوم؟ یا انتخاب منه. فقط یه نکته وجود داره سمت انجل ها. انجل اینوستور زیاده
ولی این انجل اینوستور خوب بسیار کمه، یعنی خیلی کمه. و 2 تا نکته داره که اگه من دارم جذب میکنم از یک اکسلراتور یا از انجل، یک کار من فقط از اونا میخوام. من در واقع دارم از اینا جذب سرمایه میکنم که اینا به من کمک کنن که من برای پریسید یا سیدم آماده بشم، برای مرحله بعدی سرمایه گذاری آماده بشم. این یعنی چی؟ یعنی نه تنها اینا باید منو منتورشیپ کنن و به من راههای درست یاد بدن، بلکه بعد منو با نفراتی که منو میتونن لول اپ کنن وصل کنن. مثلا با سرمایه گذار بعدی منو آشنا بکنن، اونا در واقع کانکشن با من برقرار بکنن. حتی بعضی موقع کمتر پیش میاد، حتی بعضی موقع با مشتریای پتانسیل منو وصل بکنن. یعنی من از اونا کانکشن میخوام. پس حالا چه اکسلراتور انتخاب کنم چه انجل، باید اون نفر هم همین گزینه ها رو داشته باشه. یعنی اگر من میرم چجوری بفهمم اینو دارم؟ از کجا میتونم انجلای خوب بسیار کمن، اما 2 تا در واقع راه هست برای شناسایی خوبشون. من براتون بادکنکم فرستادم. 2 تا راه هست برای شناساییشون. یکی اینه که انجل خوب متخصص یه حوزه است. معمولا انجلای خوب قبلا تو اون حوزه یا استارتاپ داشتن یا خیلی کار کردن و الان خب پولدار شده طرف و داره تو اون حوزه سرمایه گذاری میکنه. متخصص اون حوزه است، بلده همه چیو، میتونه به من یاد بده. دومیش اینه که قبلا این کارو کرده. یعنی چی؟ یعنی همین الان یه پورتفولیوی خوبی داره از استارتاپ هایی که شبیه منن و من میتونم برم با اون نفرات صحبت کنم. فلانی رفتی با اون انجل اینوستور رو شما سرمایه گذاری کرد، کمکتون کرد یا جواب تلفنتون هم نمیده، در واقع تونست به یه نفر شما معرفی کنه یا نه؟ آیا از این طرف قضیه آیا میکرو منیجتون کرد، تو همه تصمیماتون دخالت کرد، نذاش کاری که میخواین بکنین و بکنین یا نه؟ این 2 تاش مهمه دیگه. و اونجا من میتونم با پورتفولیوی طرف صحبت کنم و کسی هم نترسه از این کارا. این یه کار خیلی نرماله تو استارتاپ ها، همه میکنن، همه فاوندرام دوست دارن که به همه کمک کنن. یعنی من تا حالا نبوده که بگم و طرف بگه من صحبت نمیکنم. من همه اینوستورایی که تا الان داشتم و قبلش وت میکنن، قبلش در واقع ببینیم که چی کار کرده. با پورتفولیوی طرف میتونید صحبت کنین و ببینین که طرف چند مرده حلاجه. و اگر این 2 تا خصیصه رو داشت، به نظر میاد انجل خوبیه. اگر نداشت به نظر انجل بدیه. حالا میدونید از یه نفر بد اگر شما پول ریز بکنین، باعث میشه که دیگه هیچ وقت هیچ کس دیگه رو شما اینوست نکنه. یعنی من استارتاپ قبلیم سر همین بود که ما از یک در واقع نفری در واقع اینوستمنت گرفته بودیم که رپیوتیشن خوبی توی بازار سرمایه‌گذاری نداشت. بقیه سرمایه‌گذارا دوست نداشتن باش کار کنن و طرف اینجوری بوده که خب ما شاید پروداکت تو رو هم دوست داشته باشیم ولی ما با فلانی نمیایم توی کپ تیبل. کپ تیبل میشه جدول سهامدارا. چون فلانی است ما نمیایم، پس نمیتونی جذب سرمایه بکنی. اینجا خطر زیادیه ها. من اینو زیاد دیدم که انجل بد رفته استارتاپ رو به فنا. خب فرخ جان، الان من چجوری این انجلا رو پیدا بکنم؟ پیدا کردنش آسان تره. اولا که یه سری پلتفرم‌های آنلاین هستن که من میتونم در واقع برم سرمایه گذارای استارتاپ‌های دیگر رو توش پیدا کنم. برای مثال کرانچ بیس، سی بی اینسایت، angel.co که اسمش الان عوض شده، نمیدونم چی شده، و خیلی پلتفرم‌های دیگه، لینکدین حتی توش این اطلاعات هست که من بتونم برم رقبامو چک کنم، کسایی که تو حوزه منن، نه لزوما فقط رقبا، کسایی که تو حوزه من دارن کار میکنن چک کنم ببینم با کیا دارن کار میکنن و اون افراد خب میتونن رو منم در واقع اینترستد باشن که آقا بیا صحبت کنیم. پس پیدا کردن اینا آسان‌تر از اون چیزی که آدم فکر میکنه. سختش کانکت شدن باشونه. سختش اینه که من راضی کنم که طرف بیاد با من صحبت کنه، که اون تیکه سخت قضیه است، اما راه داره. راهش چیه؟ چند تا کار. اول از همه اینه که من میتونم همینجوری یلخی به طرف مسیج بدم، تو لینکدین مسیج بدم، ایمیل بهش بزنم و حقیقتش استارتاپ ها مثلا تو یه خط 2 خط توضیح بدم، بگم که اگه میشه یه جلسه بذاریم. خب این شاید خیلی پیچ تک هم معمولا میذارم. خب اما حالا یه خبر بد دارم رو پیچ تک، ولی خب
که این یکی دو خط من استارتاپ هم می‌نویسم، پیچ دک هم میذارم. یه چیز جذابم در مورد استارتاپ هم باید بگم، مثلا مشتریایی که جذب کردم فلانی و فلانی دارن با من کار میکنن، انقدر امارار دارم، انقدر درآمد دارم فلانی، که اون طرف تحریک شه که با من جلسه بذاره. این معمولا کار نمیکنه اما کار میکنه. برای مثال آخرین باری که من جذب سرمایه کردیم ما تهش 11 تا آفر داشتیم که 5 تا از این آفرها رو ما از کسایی گرفتیم که من تا الان نمیشناختمشون و من فقط ایمیل زده بودم و تو لینکدین بهشون مسیج داده بودم و اونا قبول کرده بودن و آخرش رسیده بود به جذب سرمایه. نکته‌ای که هست اینه که اون ایمیل و اون پیچ دک رو سرمایه‌گذار تو کمتر از 30 ثانیه میخونه. بخاطر این پیچ دکای بلند و فلان نفرستین که هیچکی نمیخونه. پیچ دک رو تو 30 ثانیه یا کمتر میخونن. 2-3 تا نکته داره تو پیچ دک، اونا رو میخونه و بعدش هم پاک میکنه میریزه دور. هیچ اهمیتی براش نداره. و پیچ دک طولانی مثلا بگه فلان جاشو نخوندی اینا نداریم. یا تو همون یکی دو تا جمله طرفو جذب میکنی یا نمیکنی. دومیش اینه که حتی زمانی که شما جذب سرمایه نمی‌کنین همیشه فعال باشین، تو همایش‌ها باشین، تو ایونت‌ها باشین، آنلاین با در واقع ویسیا در تماس باشین که بتونین شبکه سازی بکنین و بتونین شما رو بشناسن. این حتی زمانی که شما اون استارتاپ شروع نکردین یا حتی استارتاپ دیگه‌ایه یا جذب سرمایه الان نمیخوایم بکنیم به هر دلیلی، ولی آشنا شدن با سرمایه‌گذارا، آشنا شدن با فعالای حوزه‌تون بهتون کمک میکنه که کانکشن داشته باشین. چون سرمایه‌گذار همیشه معمولا دوست داره که یه نفر کانکشن داشته باشه بهش. یکی از در واقع تشخیص‌های اینه که یه فاوندر آیا آدم حسابی یا نه اینه که بتونه با من کانکشن بزنه. میدونی چی میگم؟ بسیار عالی. نکته مهمی که خب همونجور که گفتی یه سری از بچه‌ها شاید خب اصلا خارج ایران باشن، اینو چیکار بکنن این شبکه سازی؟ ولی مشتری دارن، در اون حدی که مشتری دارن که بخوان برن با مثلا اکسلراتور رو در واقع اینجا صحبت کنن. خب سوال الان اول اینه که اگر میخوان دیگه جدی فعالیت کنن نباید جابجا بشن؟ آیا الان مثلا بخوام برن با اکسلراتور صحبت کنن خب باید ثبت شرکت بکنن، نباید اونجا باشن؟ اونجا دیگه تصمیماته. اکسلراتور حتما ثبت شرکت میخواد. خیلی از اکسلراتورها ثبت شرکتش با خودشونه، یعنی میگن میای تو اکسلراتور ما با براتون شرکت ثبت میکنیم، میخواد سهامشو بگیره باید یه سیستم حقوقی داشته باشه. خب اون انجل اینوستور هم که میاد نه همشون، اما از شما یک سازوکار حقوقی و بعد از اینکه جذب سرمایه کردی میخوان. آره دیگه بعدش که شما آفر رو گرفتی اوکی شد حالا میتونی شرکت رو ثبت کنی و این داست. نه اون موقع دیگه پاش زحمت بکشه بیاد دیگه. میگم شبکه سازیشو حالا میگیم نه تراکشن اولیه‌اش. آره تراکشن اولیه‌اش آدم میتونه از داخل بگیره. یعنی پیشنهاد خود منم همیشه همین بوده که تراکشن اولیه از داخل باشه که آدم بتونه ببینه اصلا کجا رشد میکنه. من اگه تو آلمان رشد کردم خب جذب سرمایه از یک انجل آلمانی بر من راحت تره، چون من میتونم بگم بی ام و مشتریم پاشو باهاشون صحبت کن. همه سرمایه‌گذارا دو دیلیجنس میکنن که حالا بعدش میتونیم در موردش هم صحبت کنیم. خب جذاب‌تره براش دیگه. بله. خب آقا نه جنبندی میدونی چیه؟ بحث اینه که شاید حالا بچه‌ها اینو بشنون بگن اوکی پس من برای اینکه بخوام جذب سرمایه کنم حتما باید بیام مثلا فلان کشور مستقر باشم، در صورتی که به نظر من انقدر فشار مهاجرت زیاد میشه، انقدر هزینه ها زیاد میشه که به نظر میرسه باید سعی کنی تا حد امکان میتونی اونجا پیش ببری، مجبور شدی دیگه پاش. دقیقاً همینه. یعنی قدم اول اصلا جذب سرمایه بدون مشتری که امکان پذیر نیست دیگه. من باید حتما مشتری داشته باشم که حتی اکسلراتور منو قبول کنه، چه برسه بعداً بخوایم در مورد سرمایه‌گذاری اینا صحبت کنیم. باید من مشتری داشته باشم. پس هدف اول آخر من باید جذب همون مشتری اولیه باشه، چند تا مشتری داشته باشم، یه درآمدی داشته باشم، بعد آدم میتونه به جابجایی فکر کنه، بعد آدم میتونه فکر کنه کجا بره اصلا. دقیقاً اینا نکاتی که اگه نباشه خود طرف میاد بعد جذب سرمایه هم نمیکنه، دوباره بعد یه سال بعد برگرده یا یه کاری دیگه بکنه که خب جذاب نیست. خیلی عالی. به عنوان بخش آخر صحبتمون میخوام یه چیزی که برای ما بچهای ایرانی، فاوندرهای ایرانی یه مقدار غریبه است و خیلی به نظر میرسه که مهمه و میتونه یک استارتاپ یا بیزنس رو نابود بکنه، بحث حقوق کاربر و GDPR یا موارد حقوقی این شکلی هستش.
بی تو بی و بی تو سی آیا فرق میکنه فرق نمیکنه؟ چجوری ما اینو چجوری باید درک بکنیم؟ آیا کشور به کشور فرق میکنه؟ قاره به قاره فرق میکنه؟ چجوری خیلی سیستمش؟ وابسته است به محصولی که داریم. یعنی هر محصولی تو هر حوزه‌ای باشه یه سری رگولیشن های خاص داره. حالا خبر خوب اینه که چون حالا بیشتر بچه‌ها اگه تو بازار ایران کار کرده باشن اون هر دنبیلیو نداره دیگه که هر قانونی به هر کسی اپلای میشه و اینا. پس اینجا یه سری مشخصه که این رگولیشن ها وجود داره. این رگولیشن برای این صنعت، این برای این صنعت، این برای این صنعت. هر کسی تو این صنعت باید اینا رو در واقع فالو بکنه. خبر خوب دوم اینه که روزای اول اینا خیلی مهم نیست. یعنی روزای اول اینا چیزی نیست که برای کسی مهم باشه، حتی برای یعنی شرکت‌های در واقع رگولاتور مهم باشه، چون استارتاپ کوچیک زیاد فیل میشه، اصلا اینا براشون مهم نیست. بزرگ که شدین این یه سری مشکلاتی که باید حل کنی. مثلا چطوری من حالا تو ساک 2 داشته باشم که یک کامپلاینت، خب چطوری من برم سمت هیپا، چجوری برم سمت جی دی پی آر رو رعایت بیشتر بکنم و اینا. و خدا رو شکر حالا اتفاق خوبی دیگه هم که داره میفته، اینا داره هی کمتر میشه. یعنی مثلا جی دی پی آر مثلا هی داره کمتر میشه. اما به نظر من این مشکلی نیست که روز اول استارتاپ بهش فکر کنه. یه استارتاپی که جون گرفت میتونه بره این مشکلات رو حل کنه. این مثل اینه که من از همون اول مثلا یه محصولی بسازم که بتونه 1 میلیون نفر رو ساپورت بکنه، یه زیر ساخت بزرگ بسازم 1 میلیون نفر رو ساپورت بکنه. اگه من قرار کدامو بریزم دور، اونو برای چی ساختم؟ اگه من قرار محصول کار نکنه، اونو برای چی ساختم؟ به قولی میگن گروینگ پینه. این وقتی که من دارم رشد میکنم، بعد این مشکلات رو هم حل کنم، رگولیشن ها رو برم در واقع حل بکنم دونه دونه. و خیلی از اینا یه چک لیست داره. با اون سختی که فکر میکنی نیست، آسان تره. چک لیست های مشخصی دارن. خیلی استارتاپ های خیلی خوبی اومدن که اینا رو برای آدم انجام میدن. اصلا آدم میتونه پول بهشون بده، اونا برای آدم انجام بدن. دیگه اون موقع آدم میره تو دل قضیه. پس میگی که مثلا تا جذب اولین سرمایه گذار یا اولین مشتری یا حتی مثلا تا یکم مثلا قبل رشد و اینها، فعلا دنبال اینا نریم. بذار یه مثال خنده‌دار بزنم. شرکت ورسل رو فکر میکنم میشناسی. تو صنعت خودش اگه بزرگترین نباشه یکی از 2 تا بزرگترین است. خب سالهای سال، الان فکر کنم 10 سالشه الان. امسال متوجه شد که من داشتم توی کشور تکس نمیدادم بعد 9 سال که تو اون کشور بود. خب و گفت که اینو داریم الان فیکس میکنیم. از کجا متوجه شده بود؟ اون کشور بهش گفته بود که آقا تکس نمیدی، در جریان هستی؟ گفته بود نه به خدا الان میام میدم. خب بعد رفته بودن ساختارش رو نوشته بودن. یعنی طرف میلیون ها مشتری داره، بعد یادش میره که یه کاری بکنه. میگم این چیزی نیست که از اول استارتاپ آدم بره. خب آره بسیار عالی. یعنی چیز حداقلی که آقا مثلا این که آقا اون قوانین مقرراتی که اون کاربر تیک میزنه یا چیز میزنه، اون نباید. چرا اینا آسونه، خیلی آسونه. آره خیلی آسونه. تمپلیت های خیلی خوبی وجود داره و از اون چیزی که آدم فکر میکنه بسیار بسیار آسان تره. دوباره میگم چون هر صنعتی مشخصه. مثلا تو جی دی پی آر، مثلا ما یکی از بزرگترین دغدغه‌هامون جی دی پی آر دیگه. خب مشتریامون در واقع خیلی براشون مهمه، ما باید رعایت کنیم. اما تو صنعت ما قوانین جی دی پی آر بسیار مشخصه. چه میدونم 60 خورده بنده، اینا رو ما باید رعایت کنیم. اینا رو رعایت میکنه تمام میشه میره. خیلی چیز پیچیده‌ای نداره. میگه اینا رو باید طرف اکسپت کنه، اینا باید توی پرایوسی پالیسیت باشه. چشم میذاریم. از کجا پیدا کنند؟ چت جی پی تی سرچ زیاده، تمپلیتاش ریخته. یعنی سرچ کوچولو بکنین، حتی شرکت مثلا همین جی دی پی آر که در واقع جایی که تصویبش کرده همه اینا رو گذاشته. یعنی اصلا نیاز به هیچی نداریم. صنعت شما چی میشه؟ ما تا الان تو صنعت نوکد و ای آی. نوکد و ای آی صنعت. 2 تا صنعت هم ولی واسه شدن یکم تو این چند ساله. آره. و یه سوال تهش خیلی دیگه طولانی شد صحبتمون، به عنوان ساعت پایانی حتما ما باید AI باشیم یا بدون AI هم شانسی برای موفقیت داریم؟ 100% بدون AI هم شانس موفقیت داریم. دوباره AI یه ابزاره. خب باریکلا، این نکته خیلی مهمه. AI یه ابزاره که من قراره یه کاری باش بکنم. اون راه حل بود از سولوشنی که اولش داشتیم صحبت می‌کنی که من از AI استفاده بکنم که اون راه حل بهتر شه یا ارزان‌تر شه یا سریع‌تر شه یا هر اتوماتیک‌تر بشه. ولی AI خودش هدف نیست اصلا.
خب که من بگم من هدفم اینه که AI باشم. من دارم با AI مثلا تو مثال ما داریم اتوماسیون میکنیم. اگه نباشه نمیتونم اون کار انجام بدم. پس اینجوری نیست که مثلا من یه چیزی الکی یه AI هم بندازم تنگش بگم خب الان شانسم رفت. بذار تو این فاندایی که من هستم 2 تا از فاندا فقط رو استارتاپ های AI سرمایه گذاری میکنن. خب استارتاپ هایی که ما میان سمت ما از هر 100 تا یکیش به جلسه میرسه. چرا؟ چون بقیهشون چرت و پرت هایی هستن که طرف یه رپر ساخته یا یه کاری مثلا با AI کرده که 100 نفر دیگه هم عینش و بهترش رو بالا آوردن و اصلا به جلسه هم نمیرسه که اصلا بگیم پاشو بیاد جلسه با ما بذار. تو اون مثلا فاندا مثلا ما دنبال استارتاپ هایی هستیم که دارن با AI یه کار خاص میکنن، دارن یک فارسی میخوام بگم ارزشی رو تولید میکنن که جور دیگه نمیشه تولیدش کرد. دارن یه کاری میکنن که در واقع خود استفاده از AI میشه اون value propositionی که دارن ارائه میدن. بیشتر استارتاپ ها نیستن تو این زمینه. خب بیشتر دارن از AI به عنوان هدف استفاده میکنن که باعث میشه که یک سری چیزایی بسازن که خب به درد هیچ کی نمیخواد یا بهترش وجود داره. درست کنن یه AI ایجنت بزنن رپر درست کنن و مثلا به نظرم هیچ شخص خیلی از این حالا بیشتر در مورد استارتاپایی که داخلم شروع میشه بیشترم هست یا میرن سراغ ایده هایی که حل شده. مثلا من میخوام برم چه میدونم ترنسلیشن رو بهتر بکنم، ترجمه رو بهتر بکنم یا آموزش زبان رو بهتر بکنم یا از اینجور که اینا رو خب اون LLM های بزرگ اینا رو اونا میخوان دستشون بگیرن، میگن این مال ماست، من میخوام حل بکنم، یه مشکل جنرال همه دارن من خودم حلش میکنم دیگه، نیازی نیست یکی دیگه بیاد بر من حلش کنه. حالا ما 3 تا دسته استارتاپ های AI داریم که حالا میشه صحبت کرد، طولانیه شاید. حتما یه بار دیگه من مزاحمت میشم. فقط نکته بپرسم ازت این که چقدر ببین رقیب داشتن یا رقیب نداشتن این درستش چیه از نگاه یک سرمایه‌گذار؟ درستش چیه من یه رقیب نداشته باشم یعنی وضع خرابه، خیلی بلو هم و اصلا یه چرت و پرتی داری حل میکنی، یا رقیب داشته باشم چقدر باید رقیب داشته باشم؟ این تو به عنوان کسی که اونور میزم نشستی همین ور بودی حالا اونورم هستی چی میگی؟ مثلا چه خب یه نکته درستش چیه؟ اگه یه استارتاپ بیاد بگه من رقیب ندارم 2 تا حالته، یا اون مشکلی که داره حل میکنه اصلا وجود نداره به خاطر هم هیچ رقیبی هم وجود نداره، خب پس اون مشکل اصلا وجود نداره، یا اون در واقع مؤسس استارتاپ اونقدر احمقه که نتونسته رقبای خودش رو شناسایی بکنه، یعنی نتونسته گوگل کنه بفهمه کی رقیبشه، اونقدر تخصص اون بازار رو نداشته که رقبای خودش رو نتونسته شناسایی کنه. هر دوتای اینا خط قرمز دیگه، رد فلگ همونجا سرمایه‌گذار میره. خب تو اگه ندونی رقبات کی هستن، یکی از سوالایی که خیلی تو جلسات پیچ مطرح میشه اینه که رقباتون کیان و چطوری شما ازشون بهترین. ما حالا خب یه اصطلاحی هم داریم موت شما چیه، که یعنی خب زبون فارسی سلیسش مثلا این میشه که چجوری از رقبات جلو میزنی. این در واقع این نکتهشه، چطوری از رقبات جلو میزنی و جلو میمونی، چطوری اون در واقع فاصلت ها حفظ میکنی، چرا نمیتونه یکی کپیت کنه، چرا نمیتونه یکی دیگه از تو جلو بزنه، که میشه موت استارتاپ شما چیه. در مورد این میشه بحث کرد. اما نکته اینه که وقتی یه سرمایه‌گذار داره اینا رو میپرسه، برای این نیست که بخواد ببینه که رقبای تو کیه. هر کی که میاد پیچ میکنه ما از قبلش میدونیم رقباش کیان، خب چون 100 نفر دیگه هم همون ایده رو پیچ کردن. ایده چیز جدیدی نیست، هر ایده رو 100 بار سرمایه‌گذار شنیده. دلیلی که میپرسم اینه که تو بلدی تو بلدی رقیبت کیه، رقیبتو درست میشناسی، و دومیش اینه که چجوری میخوای ازش جلو بزنی. تو باید یک دونه جواب درست برای این قضیه داشته باشی. دومیش اینه که گفتی کم و زیاد. قبلا یه اصطلاحی بود میگفتن اقیانوس آبی، اقیانوس قرمز. اقیانوس قرمز جایی که رقیب زیاده، اقیانوس آبی جایی که رقیب کمه. خدا رو شکر در چند سال اخیر به این نتیجه رسیدیم که هیچ اقیانوس آبی وجود نداره. ما کلا فقط اقیانوس قرمز داریم. هر ایده‌ای که داشته باشین 10 ها رقیب خوب داره، یعنی خفن داره کار میکنه، تیم خوب عالی دارن میرن جلو.
دوباره میگم اگه مشکل وجود داشته باشه، وقتی مشکل وجود نداره که دیگه کلا از در مورد صحبت نمی‌کنیم. پس همه اقیانوس‌ها قرمزه، همه جا تو رقیبت زیاده. دوباره برمیگرده به اون موتت. چطور تو میتونی از رقبات جلو بزنی، چطور میتونی از رقبات فاصلت رو حفظ کنی، یعنی همیشه تو برتر باشی. یعنی باید به سرمایه‌گذار القا کنی آقا این پولی که خب آردی من اینو ندارم الان، ولی تو اگه این پولو به من بدی من میتونم اینو ایجاد بکنم دیگه. نه بیشتر استارتاپ‌ها دارن همیشه این موت رو. نه اون دلیله که بله آقا، مثلا یه دلیله که آقا من میتونم اینو، ولی خب بخوام واقعا استیبلش بکنم تو سرش بدم نیاز به پول تو دارم دیگه. بذار مثلا یکم مثال بزنم. مثلا تو 2026 توافق نظر بین همه سرمایه‌گذارا که بزرگترین موتی که میتونه یه استارتاپ داشته باشه سرعته. هر کی سریعتر باشه برنده بازیه، مخصوصا حالا تو دنیای AI. هر کی سریعتر باشه. اگه یه استارتاپ بیاد در واقع نشون بده که تیم من از همه سریعتره تو صنعتش و میتونه سریعتر محصولش رو بهتر بکنه، اون تیم برنده است. مثال میزنم، مثلا خیلی از استارتاپی که شاید الان اینجا بشنون دارن از کرسر استفاده میکنن برای توسعه محصولشون. کرسر یه استارتاپ بسیار خوبه که رشد نمایی بالا، یونیکورن شد، بزرگتر شد، الان بسیار بسیار قدرتمنده. چطور تونست در دنیایی که مایکروسافت داره آیدی میزنه، گوگل داره آیدی میزنه، همه اپل داره آیدی میزنه و همه دارن تو صنایع بزرگ دارن کار میکنن، چطور این استارتاپ تونست بیاد بازار رو بگیره؟ دلیلش هم این بود که چطور تو دنیایی که مخصوصا خود LLM ها خیلی علاقه به کد زدن دارن، ما کلاد کد رو داریم، اوپن ای کودکس رو داره و چطور اون تونست بازار رو بگیره؟ یه دونه جواب داشت فقط، کرسر از همه سریعتر بود. مثلا یکی از قوانینی که اون داخلی داشتن این بود که ما اسپرینتامون یه روز است، صبح شروع میشه اسپرینتمون، شب تموم میشه و پابلیش میکنیم، یعنی میذاریمش مردم دارن استفاده میکنن و با اون سرعت تونست ببره بازار رو، چون بقیه حتی مایکروسافتش، حتی گوگلش، حتی کلادش نتونستن سرعتشون به اونا برسونن به تا امروز. یه روزی اگه سرعتش بیاد پایین بازارم میده به بقیه. سرعت اینجا خیلی مهمه. چه باحال. یعنی در کنار اینکه آقا من ولی پروپوزیشن هم چیه، پروبلم چیه، اینا فعلا سرعت واکنش هم باید بالا. الان داری میبینی دیگه چرا ما هر روز مدلایی داریم که رو دست هم میزنن. خب آیا مثلا هیچ کدوم از این LLM ها میتونن پاشون رو رو گاز بردارن؟ گوگل جمینای 3 رو میزنه دنیا رو میترکونه، بعد اوپن ای ول میکنه میره بازی؟ نه، پس فرداشون هم یه دونه دیگه میزنه، پس فرداش انتروپیک یه دونه دیگه میزنه. این به خاطر اینکه میدونن تو این دنیا الان با کمک AI من میتونه سرعتم بره بالا، سرعتم خیلی میتونه بره بالا و من باید سرعتم از بقیه رقبان بیشتر باشه تا بتونم بازار رو بگیرم، حتی اگه دارم اشتباه میکنم. چون اگه اشتباه بکنم ولی با سرعت بالا سریع میفهمم و سریع میتونم جهتم رو عوض کنم. بسیار عالی، مرسی ازت فرخ جان، دمت گرم، صحبت خیلی خوبی بود، کلی خودم یاد گرفتم ازت، ممنونم ازت بابت اینکه وقت تو به ما اختصاص دادی. الان کانادا هستی؟ آره الان اینجام در سرما. آره. عرضم حضور شما که خیلی ممنونم ازت. صحبت پایانی اگه نکته‌ای داری بگی. مرسی، خیلی خوشحال شدم. حالا خیلی مباحث باز شد اما ایشالله که برای بچه ها مفید بوده باشه و هر سوالی هم بود من تو لینکدین و توییتر هستم، خوشحال میشم کمک کنم. حتما اطلاعات ارتباطی و کانال ارتباطی فرخ جان رو میذاریم توی توضیحات که حتما بتونید باش ارتباط برقرار بکنید. دمت گرم. شبت خوش. فکر کنم الان شب اونجا درسته یا ظهره؟ صبحی تا صبح روزت خوش. مرسی. اینجا شبه. آره دیگه الان اینجا شب شده دیگه. اینجا ساعت 6. مرسی، دمت گرم برای برگزاری. در خدمت هستم. لندن کی میای دوباره؟ ان شاءالله 2 ماه دیگه من دوباره میام انگلیس. آره اگر زنده موندی. در مرسی ازت. شبت خوش، خدا نگهدار. خب شبتون خوش، شبتون گرم بچه‌ها که این گفتگو منو با فرخ شنیدید. اگه سوالی چیزی داشتید حتما بنویسید، باشم میتونید ارتباط برقرار بکنید. دمتون گرم، بازخورد یادتون نره، عضویت این داستانا رو هم که انجام بدید. مرسی، خداحافظ.